چرا رو همه پاکت‌های سیگار خیلی بزرگ نوشتن سیگار برای سلامتی ضرر داره و سرطانزاست؟ یعنی نمیتونستن یه ذره این عکس رو کوچیک‌تر کنن یا حداقل محو‌ترش کنن یا حداقل یه طرف سیگار بزنن؟ به نظر شرکت‌های دخانیاتی اینقدر دست و پا بستن؟ سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدین به روز 9 دوره TTAC، دوره‌ای که توش قرار سیگار رو برای همیشه بذاریم کنار و از شرش خلاص بشیم. این دوره کاملا تضمینی بالای 97% بازدهی داشته و بالای 200,000 نفر تا امروز یعنی اردیبهشت ماه سال 1404 با این روش سیگار رو ترک کردن و آزاد شدن. توی 2 ویدیوی قبلی اومدیم در مورد بحث شستشوی مغزی صحبت کردیم. این که شرکت‌های دخانیاتی اومدن از راه‌های مختلف سیگار کشیدن رو یک کار کاملا جذاب بهمون معرفی کردن و باعث شدن که ما بریم لب به سیگار بزنیم و سیگار کشیدن رو شروع کنیم. و اما این بحث شستشوی مغزی تموم نشده و یه فاز دیگه داره. این که خب وقتی جوون و نوجوان اومدن و به سیگار معتاد شدن و افتادن توی چرخه نیکوتین و دام نیکوتین و این چرخه دائم داره توی زندگیشون تکرار میشه. سیگار میکشن که تاثیرات سیگار قبلی رو خنثی کنن، سیگاری که الان دارن میکشن موضوعاتی رو توی بدنشون ایجاد میکنه، حسای منفی رو تو بدنشون ایجاد میکنه که با کشیدن سیگار بعدی خنثیش میکنه. وقتی جوونا توی این چرخه افتادن، حالا راه نگه داشتن یه آدم سیگاری توی این چرخه چیه؟ اینه که بیایم بمباران ذهنیش کنیم، از جهات مختلف بیایم بهش بفهمونیم که ببین این سیگاری که تو الان تو دامش افتادی و سیگاری شدی دیگه راه خلاص شدن ازش نداری. تو دیگه یه آدم سیگاری هستی که باید تا آخر عمرت سیگار بکشی. و بهترین راه برای این موضوع چیه؟ این که بیایم یه روش ترک غلط رو در اختیار عموم قرار بدیم. روش ترک سیگار با اراده. ببینید دوستان، کسی که با اراده میخواد سیگار رو ترک کنه بارها و بارها تلاش میکنه ولی خب موفق نمیشه. یه روز 2 روز سیگار نمیکشه، حس محرومیت از سیگار تو بدنش میره بالا، افسرده میشه، ناراحت میشه، عصبی میشه و دوباره یه جا کم میاره و میره سیگاره رو میکشه. راهی که هر سیگاری اولین باری که متوجه میشه و به این درک میرسه که یه سیگاری شده و از اون حالت نخی در اومده و دیگه پاکت جیبشه و محتاج این سیگاره شده، میره امتحان میکنه. میگه دیگه بسته، سیگاره رو خورد میکنه، پرت میکنه کنار، یا دیگه از فردا من سیگار نمیخرم. و از اون لحظه‌ای که سیگار رو میذاره کنار، چون باورها توی ذهنش ساخته شده، باورهای غلط توی ذهنش هست هنوز و احساس نیاز به سیگار داره، حتی اون 3 روز هم تحمل نمیکنه. میگه حالا الان وقتش نیست، الان شرایطم شرایط خوبی نیست برای ترک. میگذره یه ما دیگه دوباره سعی میکنه، نمیتونه. دوباره و وقتی بارها این کار رو انجام میده به این نتیجه میرسه که این سیگاره رو اصلا دیگه نمیشه ترک کرد و باید تا آخر عمرم سیگار بکشم من. و اینجا غلط ترین باوری که توی مغز اکثر سیگاریا هست ایجاد میشه که سیگار ترک نداره. حالا دقت کن به این، اون طرف سیگار رو گذاشته کنار، نتونسته، رفته دوره سیگار کشیده، میره تو جمع رفیقش برمیگرده میگه چی شد پس تو که گفتی سیگار رو میخوای بذاری کنار؟ میگه نه بابا نشد، هر کار کردم. اون میگه بابا آره اصلا نمیشه، دنبال چی میگردی بابا، سیگارتو بکش حالتو بکن. منم 100 بار خواستم بذارم کنار نشده. مگه چی میشه بابا، این همه آدم سیگار کشیدن دیگه، حالا 10 سال کمتر عمر کنی. ولی کسی نیست بهشون بگه که ببین این که تو نتونستی سیگار رو بذاری کنار دلیل بر این نیست که سیگار ترک کردن نداره، تو راه درست رو انتخاب نکردی. به نظرتون برای شرکت‌های دخانیاتی با این درآمد وحشتناکی که سالیانه دارن کاری داره بیان جلوی کلینیک‌های ترک سیگار رو بگیرن، جلوی دکترایی که تو حوزه ترک سیگار کار میکنن رو بگیرن؟ نه، کاری نداره قطعا. ولی خب چون راهی که دارن اکثرا میگن نادرسته و خود همین راهه داره کمک میکنه به کمپانیای سیگار، از خداشون هم هست. ولی وقتی یه نفر میاد راه درست رو میذاره جلو پای مردم،
اینا ناراحت میشن، دست به کار میشن، مثل کاری که تو دوره قبلی با ما کردن. رفتن از ما شکایت کردن که آقا این کاری که تو داری میکنی درست نیست. مجبورمون کردن تک تک محتواهایی که تولید کرده بودیم رو حذف بکنیم. اینقدر پاپیچ ما شدن. نمیخوام اصلا وارد این موضوعات بشم، ما هدفمون چیز دیگه ایه. ولی میخوام اینو بدونی که 99% سیگاریا به روش غلط سیگار رو ترک میکنن و این ترک کردنشون هم مقطعیه. طرف بعد از 3.5 سال ترک سیگار رو دوباره شروع کرده. بعد بهش میگم چرا سیگار رو شروع کردی؟ میگفت باورت میشه توی این 3.5 سال که ترک کرده بودم خیلی روزا میشد که میشستم گریه میکردم به حال خودم. عذاب میکشیدم از اینکه نمیتونم سیگار بکشم. تو جمع رفیقا میرفتم اونا سیگار میکشیدن، من خودخوری میکردم، من عصبی میشدم، رفیقامو از دست دادم. گفتم بابا ارزش نداره که بکشیم، حالا 10 سال کمتر عمر میکنیم. ولی خب همون آدم با همین دوره سیگار رو ترک کرده و الان 2 ساله که پاکه و داره لذت میبره. روش درست ترک کردن سیگار این نیست که صرفا سیگار رو ترک بکنید. گفتم بهتون با روش اراده شما تبدیل به یه آدمی میشین که هنوز سیگارین، فقط خودتون از سیگار کشیدن منع کردید. ولی با این روش و این دوره‌ای که الان دارید میبینین تبدیل میشین به یه آدم غیر سیگاری که شادابه و هیچ احساس محرومیتی نسبت به سیگار نداره. حالا سوالی که اول ویدیو پرسیدم ازتون، چرا اومدن رو پاکت‌های سیگار خیلی بزرگ زدن که سیگار سرطانزاست؟ یا یه عکس وحشتناک از ریه‌های سوخته شده گذاشتن؟ نمیتونستن این عکس رو یه ذره کوچیک‌ترش کنن، یه ذره محو‌ترش کنن؟ آخه این چه روش بازاریابیه؟ طرف داره یه محصولی رو تولید میکنه، رو محصولش زده این سرطانزاست، این باعث مرگ تو میشه. نگاه اول مسخره است و پیش خودت میگی بابا یارو رو مجبور کردن بزنه. ولی نه، اینجوری نیست. دلیلش اینه که شما هر باری که اون عکس رو نگاه میکنی بدتر عصبی میشی و سیگار بعدی تو روشن میکنی. اینه که شما هر باری که اون عکس رو میبینی این موضوعات با خودت مرور میشه که من چرا اینقدر بدبختم که باید بیام چیزی رو بکشم که قرار جونمو از من بگیره. با دیدن اون عکس اعتماد به نفس تو از دست میدی. با دیدن اون عکس در جای این تو مغزت میاد که من چرا میرم پول میدم، پولی که زحمت میکشم براش برای در آوردنش، میرم میدم چیزی که قرار منو در نهایت نابود بکنه رو بخرم و بیام مصرفش کنم و باش حالم نکنم. خیلی عادی نگاه نکنید به این مسائل. اینا واقعا انقدر پیش پا افتاده نیست. برای کمپانی سیگاری که من گفتم تو کشور خودمون سالانه 65,000 میلیارد تومان فقط داره شرکت دخانیات در میاره و سیگار میفروشه، کاری داره که بره یه لابی بکنه این عکس رو نزنه رو سیگارش؟ نه. لطفاً طرز فکرتون رو عوض بکنین نسبت به این موضوع. سیگار ترک کردن داره، سیگار بسیار آسان ترک کردنش اگر از راهش پیش برید. باور کنید سیگار رو میشه ترک کرد. نمونه بارزش نمونه بارزش اون 200,000 نفری که سیگار رو گذاشتن کنار. این باور غلطی که توی مغزتون کاشتن رو بندازیدش بیرون. تا وقتی که این باور تو مغزتونه دارین جیب این شرکت‌های دخانیاتی رو پر میکنین، دارین جیب دندون پزشکا رو پر میکنین. هر باری که من رفتم دندون پزشکی برگشت گفتش که سیگار میکشی؟ گفتم آره. نکش، خوب نیست. ممنونم آقای دندون پزشک، ممنونم آقای دکتر. این حرفی که شما داری میزنی من صبح تا شب رو پاکت سیگارم دارم میبینم. شما نمیخواد به من استرس بدی. این مهمترین کلید این دوره است. سیگار ترک داره، ترکش هم به شدت آسونه اگر از راهش پیش برید. راهش هم که من در اختیارتون گذاشتم. راهش اینه که بشینید این دوره رو از روز اولش نگاه کنید، سیگارتون هم بکشید. نمیخواد سیگارتون رو قطع کنید. شاید اینجاهای دوره مصرف سیگارتون حتی بیشتر هم شده باشه. اصلا جای نگرانی نیست. چرا؟ چون شما دارید ضمیر ناخودآگاهتون رو شخم میزنید.
و این باعث میشه ناخودآگاه استرس بگیرین. از جنبه‌های جدید به این قضیه نگاه کنین. ولی خب این اطمینان رو بهتون میدم که در پایان این دوره وقتی سیگار رو قطع بکنین دیگه هیچ میلی نسبت بهش ندارین و راحت میشین. بچه‌ای که سیگار رو ترک کرده بودین از قبلش و مثلا 1 هفته سیگار رو ترک کرده بودین، 1 ماه سیگار رو ترک کرده بودین، نرین دوباره بشین سیگار بکشین ها. نه، شما اون دوره فیزیکیه رو رد کردین، شما تونستین با خودتون کنار بیاین و این مدت رو سیگار نکشین. حالا با دیدن این دوره کاملا طرز فکرتون اصلاح میشه و در پایان دوره اون وسوسه ها، اون طرز فکر اشتباه، اون مسائلی که شاید اذیتتون کرده تا به اینجا برسید، اینا همه از بین میره و تموم میشه. شما لطفاً سیگار نکشین. ولی بچه‌ای که دارین سیگار میکشین اشکالی نداره به سیگار کشیدنتون ادامه بدین، حتی اگر مصرفتون هم زیاد شد اشکالی نداره. به این که دارین چند نخ میکشین فکر نکنین، به حرفایی که دارن میزنن فکر کنین. فوکوستون روی این باشه که طرز فکرتون اصلاح بشه. لطفاً ویدیوی بعدی رو از دست ندین. جلسه بعدی که میشه جلسه 10 در مورد اینکه سیگار چه دستاوردی برای ما داره، سیگار چی به ما اضافه میکنه و سیگار نکشیدن چی به ما اضافه میکنه صحبت میکنیم. و پارت اول دوره که یعنی دوره به نصف میرسه، جلسه 11 راهکارهای دوره رو با هم بررسی میکنیم، کلیدا رو دونه دونه باز میکنیم، یه نقشه راه تمیز میدیم و وارد پارت بعدی دوره میشیم. پس لطفاً همراه باشین. اگر هنوز کانال یوتیوب رو سابسکرایب نکردین این کار رو انجام بدین. به دوستانتون که سیگاریان قطعاً این دوره رو معرفی کنین. راه رهایی ترک اونا از سیگار همین دوره است. با یه معرفی ساده این دوره از طرف شما شاید زندگی اون دوستتون، زندگی اون آشناتون متحول بشه و برای همیشه از سیگار خلاص بشه. ممنون از همراهیتون، ممنون از وقتی که گذاشتین. به امید سلامتی همه مردم جهان، مخلص.